میگویند روزی طبیبی از دربار شاهنشاه ایران انوشیروان عادل برخاست و راهی سفری شد که پایانش هیچ کس را خبر نبود. نه به دنبال طلا رفت، نه به دنبال نام، بلکه برای یافتن گیاهی افسانه‌ای، گیاهی که می‌گفتند مرده را زنده می‌کند، رفت. و وقتی برگشت در دستش نه گیاه بود و نه دارو، بلکه کتابی بود که دل مردمان را درمان می‌کرد. و این طبیب برزویه بود. سلام همراهان عزیز وقت داستان، امیدوارم شب و روزتون به خیر و نیکی باشه. امشب میخوام قسمت دوم داستان برزویه طبیب رو براتون بازگو کنم. پس مثل همیشه تا انتهای داستان همراه من باشید و خوابی آرام و بدور از دغدغه‌های روزمره رو تجربه کنید. شب از نیمه گذشته بود. ماه بر کاروانسرا میتابید. در باد نرم بیابان صدای زنگ شترها هنوز می آمد و برزویه تنها در گوشه‌ای از حیاط نشسته بود. دفترچه‌اش را باز کرد و نوشت: به دروازه هند رسیدم، اما هنوز دروازه دل را نگشودم. باد ورقها را تکان داد. او لبخند زد و با خودش گفت: عجب سفری، از دواخانه دربار تا دل خویش. سپیده سر زد. پیرمردی هندی در سایه درخت انجیر نشسته بود. لباسش ساده بود و چشمانش چون آب آرام برکه. برزویه پیش رفت و گفت: به دنبال گیاهیم که مرده را زنده کند. شنیده‌ام در این سرزمین می روید. پیر نگاهی ژرف به او کرد و گفت: آن گیاه را همه می جویند، اما ریشش نه در خاک که در جان آدمی است. برزویه آهی کشید. پس آنچه من آمده ام بجویم درون خودم بوده؟ پیر خندید: بله، اما راه بازگشتش از بیرون آغاز می شود. تو باید آن را ببینی تا بدانی در خود داری. بگذار برایت حکایتی بگویم طبیب جوینده. روزی سگی در کنار جوی آبی می رفت. در دهانش استخوانی بود. در آب نگاه کرد. تصویر خود را دید و پنداشت سگی دیگر است با استخوانی بهتر. خواست آن استخوان را بگیرد. دهان گشود، استخوان خود را انداخت، همان را از دست داد و هم سایه را به دست نیاورد. برزویه گفت: این یعنی اگر دل به تصویر ببندم حقیقت را گم می کنم؟ پیر پاسخ داد: آری، انسان نیز گاه در پی سایه می دود و جوهر را از دست می دهد. دانش اگر برای نام باشد استخوان در آب است، اما اگر برای روشنی دل نوری است جاودانه. برزویه با دقت گوش می داد. چهرهش نرم شد و نوشت: دانش برای خویش، نه برای آواز شهرت. روز دوم پیر او را به معبدی برد. درونش تاریک بود و بوی عود در فضا می پیچید. در میانه کتابی کهن بر سنگی نهاده بودند. پیر گفت: این است کتابی که تو می جویی.
اما هر که آن را بخواند باید دلش امانتدار باشد، نه چون کسی که دانایی را برای فخر می‌خواهد، بلکه چون کسی که از نادانی رنج برده است. پیر گفت: این است کتابی که تو می‌جویی، اما هر که آن را بخواند باید دلش امانتدار باشد، نه چون کسی که دانایی را برای فخر می‌خواهد، بلکه چون کسی که از نادانی رنج برده است. برزوی زانو زد، دست بر جلد کتاب گذاشت و در دل گفت: اگر این راز را بیاموزم آن را پنهان نمی کنم و به زبان مردم سرزمینم می آورم. پیر لبخند زد: پس گوش بسپار به حکایت دوم. روزی پرنده‌ای به نام تیتوی در کنار دریا آشیان داشت. چون هنگام تخم گذاری شد به دریا گفت: ای پهناور و ژرف، تخم‌هایم را بپذیر و پاسدار تا از موجت در امان باشند. دریا خندید و گفت: من چه نیازی به تخم کوچک تو دارم؟ تیتوی رفت و تخم‌ها را بر ساحل نهاد، اما موج آمد و آنها را برد. پرنده فریاد زد و گفت: قسم می‌خورم تا دانه دانه آب تو را با منقار بیرون کشم. همه خندیدند، اما تیتوی آرام و بی‌خشم هر روز قطره‌ای از آب برداشت، تا روزی پرندگان دیگر دیدند و با او همراه شدند. باد وزید، ابر آمد، باران بارید و دریا دریافت که قدرت کوچک را نباید خوار شمرد. امانتی که گرفت بازگرداند. پیر گفت: برزوی، دانش نیز چنین است. اگر آن را با صدق بگیری و با صداقت بازگردانی، جهان به تو اعتماد می کند. اما اگر برای خودت بخواهی، همه آب دریا تشنگیت را نمی نشاند. برزوی سر فرود آورد: آموختم که دانایی امانت نور است. شب فرا رسید، پیر خاموش شد. شعله عود آخرین خط دودش را بالا فرستاد. برزویه به کتاب نگاه کرد. حکیم گفت: برو پسرم، کتاب را با خود ببر، اما نه بر دوش، بر دل. به سرزمینت بازگرد و آن را ترجمه کن تا دلها را زنده کند، نه جسمها را. برزویه برخاست، چراغ را خاموش کرد. آسمان روشن‌تر از پیش بود. او آهسته گفت: پس این است گیاهی که مرده را زنده می کند. واژه‌ها. و چنین شد که کتابی از هند به ایران آمد. کتابی که نه تنها پادشاهان بلکه جان آدمیان را درمان می کرد. کتابی که گفت حکمت همان شفاست و راستگویی بهترین دارو. و برزوی آرام گفت: من طبیب بودم، اما امروز شاگرد دل شدم. روزها گذشت. برزوی دیگر آن طبیب خسته آغاز راه نبود. در بازگشت از هند نه گیاهی در دست داشت و نه دارویی در شیشه. تنها کتابی بود در آغوشش که برگش بوی جان میداد. در راه بازگشت به صدای باد گوش میداد و زیر لب میگفت: من برای زنده کردن تن آمده بودم، اما در این سفر دل خودم زنده شد. و آنگاه که به دربار رسید، کتاب در دستان برزویه
می درخشید. کتاب را با احترام پیش انوشیروان نهاد. انوشیروان کتاب را گرفت، برگ‌هایی از آن را ورق زد و گفت: برزویه، این همان کتاب است که مردمان هند از آن سخن می گفتند؟ آیا در آن داروی حیات یافتی؟ برزویه لبخند زد، چهرهش آرام و آفتاب خورده بود. آری پادشاها، اما نه آنگونه که در آغاز می پنداشتم. در هند گیاهی یافتم که اگر بر دلها بگذاری آدمی را از جهل به دانایی میبرد. نامش حکمت است و ریشه‌اش در راستی. در این برگ ها نه گیاه جادویی است و نه افسون بقا، بلکه سخنانی است که آدمی را از مردگی جهل میرهاند. دانستم که زنده بودن یعنی بیدار بودن و این کتاب چراغ بیداری است. انوشیروان به او نگریست و گفت: برزویه، تو درمانگر تن بودی، اکنون درمانگر جان شدی. برزویه تبسمی کرد و پاسخ داد: هر که در پی درمان دیگران باشد باید نخست درد خویش را بشناسد. شاه اندیشناک شد و گفت: اگر این گونه است سزاوار است که مردم ما نیز از نور آن بهره مند شوند. برزویه سر به احترام فرود آورد: آری ای شاه دادگر، من از سرزمین هند این گنج را آوردم نه برای خزانه زر که برای خزانه جان. اگر فرمان دهی به پارسی برگردانمش تا هر دل مشتاقی در تاریکی نماند. شاه تبسمی کرد، از تخت برخاست و دست بر شانه او نهاد. ای برزویه، تو شفاگر جان گشته ای، از این پس نام تو با دانایی درآمیزد و در تاریخ بماند. برزویه در دل چنین گفت: من برای یافتن گیاهی رفته بودم که مرده را زنده کند و اکنون خود از میان خاک غرور زنده شده ام. انوشیروان عادل گفت: ای برزویه، سالها در خدمت من بودی و امروز بزرگترین گنج را آورده ای. اکنون بگو دیگر چه آموختی از این سفر دراز؟ برزویه با نگاهی روشن پاسخ داد: آموخته‌ام که دانش اگر در طمع پیچیده شود چون داروی تلخ در جام زهر است، و دانستم که کار نیک هنگامی که به نیت خالص انجام شود بی هیچ مزد برکت می آورد. چنان که زارع تخم می افشاند برای دانه‌ای که قوت اوست، اما کاه به تبع آن خود حاصل آید. اگر کسی کار نیک را برای سود کند، آن کاه را به جای دانه می خواهد. اما اگر برای راستی و خیر بکوشد، خود برکت بی خواست او خواهد آمد. من دریافتم که مال نه دشمن است و نه دوست، این نیت است که آن را زهر یا شفا می کند. انوشیروان آهی از سر اندیشه کشید: پس سفر تو نه فقط در آفاق بلکه در انفس هم بوده. برزویه لبخند زد و گفت: آری پادشاها، گیاه حیات نه در خاک هند که در نیت آدمی می روید. هر که نیک بکارد و چشم بر مزد ندوزد جانش آرام می شود، و هر که برای ستایش کار کند در بند همان ستایش می ماند.
شاه با نگاهی ستودنی گفت: پس تو طبیبی هستی که خود را شفا داده ای. برزوی سر به زیر انداخت و گفت: شاهنشاها، من تنها فهمیدم که درد جان را نه زر درمان می کند و نه جاه. تنها صداقت نیت و روشنی دل شفا بخشند. این برگ ها اگر به نیت روشنی خوانده شوند خود چراغند، اگر برای فخر خوانده شوند خاکسترند. و چنین بود که برزویه پس از عمری جستجو درمان دل خویش را یافت و از آن پس کتابی زاده شد که نه فقط از هند که از دل انسان برآمد. کتابی که گفت هر سفر اگر با نیت روشن آغاز شود پایانش نوری است درونی. سفر برزویه پایان یافت، اما راه دانایی تازه آغاز شد، زیرا کتابی که او از هند آورد همان بود که بعدها کلیله و دمنه نام گرفت. کتابی که تا امروز دلها را از تاریکی نادانی به نور خرد میبرد. برزویه در آغاز کتاب کلیله و دمنه در حکمت و اندرز و راستی فراوان سخن میگوید تا آیندگان از آن پند بیاموزند و نور در دل گیرند. همراهان عزیزم، شاید همه ما روزی برزویه ایم در جستجوی گیاه حیات، اما آن گیاه در خاک نیست، در دل آگاه ماست. پس اگر امشب دلت آرام شد بدان که تو نیز سهمی از آن گیاه را یافته ای. امیدوارم حکمت و راستی زینت بخش وجودتون باشه. لبتون خندون، تنتون سالم و شبتون خوش. عزیزانم، توصیه میکنم پس از داستان برزویه طبیب حتما پلیلیست کلیله و دمنه رو کامل ببینید و برای دوستانتون هم ارسال کنید.